با درود بر شما وطنان گرامی، سپاسگزارم از دوست ارجمند آقای قاضی سعید که اینجا بودن مدت نیم ساعت و سخن گفتن. ازشون خیلی ممنون هستم. در باب آزادی عرض شد خدمتتون که این داستان عرض کنم که موضوع پالیتیکس یا سیاست از روزگار یونانیان، همونطور که مطلع هستید بار هم خدمتتون عرض کردم، در پنج رشته این آقایان کار میکردن. باقی مانده هاش هم البته رسید به اسلامیون و ادامه نیافت. اون مبحثی که مربوط به پالیتیکس بود در واقع، یعنی پنج شعبه‌ای که خدمت شما عرض کردم، یکیش پالیتیکس بود، یعنی یافتن بهترین طریق حکومت، چگونه میشه بر جامعه به سعادت برسد در سایه اون نوع حکومت. و یونانی ها به جهت اینکه اینها در جزایر مختلف ساکن بودند، بنابراین یک حاکمیت مرکزی مقتدر به عبارت دیگر استبدادی نداشتند و مردمان آزاداندیشی بودند. این در واقع شرایطی که حاکم بود بر این جزایر سبب پیدایش آزادی تفکر و آزادی داد و ستد تفکر بود. این است که همواره دنباله نام فیلسوفان بزرگ یونان، نام جزیرش هم هست که از کجا بوده، چندین هزار، شاید چندین ده هزار جزیره در اون منطقه هست که این حکومت شهری داشتن. و بعد هم که مناقشات ایران شد و یونان، در واقع یونان کشور مقتدری هرگز نبود اما داره مغز بود. این است که حتی جنرال های ایرانی در زمان هخامنشی که دوران اقتدار ایران هم هست، استخدام می شدن از یونانیان. ایرانی ها پول داشتن و قدرت، یونانی ها تفکر داشتن، اینا استخدام می کردن. و بعد تصمیم این که یونان رو ایرانیان تصور در واقع تصرف بکنن، دو لشکرکشی مهم همونطور که مطلع هستید انجام گرفت، فکر خشایارشا و داریوش سوم، که روی هم رفته هر دوش ناکام بود از نظر در واقع استراتژیک و نظامیگری. خب خیلی کار مشکلی بوده، یعنی تصور بفرمایید، بنده بیاد دارم ما رو بخواست برم میدان تیر برای تیراندازی، یه دو تا ما ریو لازم داشتیم، حالا شاید سه تا راننده، هر هفته یکیش لنگ بود. حالا شما تصور بفرمایید 500 هزار سپاه بخواید از خلیج فارس، از دریا و از خشکی، در واقع از نظر لوجستیک و از نظر فرماندهی و از نظر نظم و ترتیب نظامیگری، ببینید چه شاهکاری بوده این تعداد رو از ایران لشکر بکشی به یونان در اون روزگار. خود شاهکار نظامیگریه در واقع، 5000 کشتی جنگی اینا. باری یونانی ها دیدن هیچ چاره ای ندارن جز اون که همه اقشار یونان مشارکت کنند در جنگ علیه ایرانیان. حتی سقراط کبیر هم پای برهنه در میدان جنگ بوده، تمام اقشار در میدان جنگ شرکت کردن علیه ایرانیان. بنابراین وقتی که ایرانیان عقب نشستن، درست مثل وضعیت زنان بوده است در ایالات متحده، زنان کاری نبودن تا جنگ دوم، اما وقتی که جمیع نیروی صنعتی این کشور به حرکت آمد، زنان مشارکت جدی داشتن از بام تا شام. یعنی فیلم ها هست در ساختن اسلحه، در نمیدونم تولیدات صنعتی جنگی. بنابراین وقتی که جنگ تمام شد، نمیشد زنان رو یک سر محروم داشت مانند قدیم از حقوق اجتماعی. این است که در یونان هم طبقات پایین گفتن آقا ما هم حقی میخواهیم در حکومت. و اون چه دموکراسی گفته میشود، تمام این واژگان هم یونانی است، گفته میشود از اونجاست. گفتن بسیار خوب، پس ما میاییم و حق مردم رو که در جنگ و دفاع از یونان مشارکت داشتن بایستی بدهیم. حکومت دموکراتیک برپای کردن به مدت تقریبا 60-70 سالی. دموکراسیش هم از دموکراسی ما به بعضی جهات بهتر بوده. به چه جهت بهتر بوده؟ به اون جهت که هر کسی که در یک میزی نشسته بود و شغلی داشت منتخب بود، با رأی نشسته بود.
دموکراسی فرض کنید در آمریکا به این وجه نیست. یه اوباما رو فرض کنید ما انتخاب میکنیم، سیاستاشو میپسندیم، در طول بعد او انتخاب میکند کسان خودش رو، چند صد هزار تن استخدام دولت آقای اوباما میشود. همواره در این نقل و انتقال ها میشود گفت چند صد هزار تن از واشنگتن بیرون میروند، چند صد هزار تن وارد میشوند. این است که همشون منتخب نیستند. در دموکراسی یونان همه منتخب بودند. منتها این عیب رو داشته دموکراسی یونان که بردگان و زنان حق رأی نداشت. در این دوره هست که سقراط کبیر رو محاکمه میکند. دموکراسی یونان سقراط رو محاکمه کردند و همونطور که مطلع هستید به اعدام محکوم کردند با جام شوکران. و بعد شاگردان او علیه دموکراسی در واقع اقامه دعوا کردند. ارسطو به خصوص افلاطون در قضیه جمهوریت در واقع دیالوگ های راجع به سقراط و همه انواع حکومت ها رو بررسی میکند و دموکراسی رو بر نمیتابد. آقای افلاطون خیلی دوست ندارد دموکراسی رو، ارسطو هم همچنین، و یک نوع حکومت که به اصطلاحا مدینه فاضله گفتند از بین یادداشت‌های در واقع کتاب جمهوریت بیرون آمد که این سرمنشأ بسیاری از چیزها شد و یوتوپیا یا مدینه فاضله که در اونجا ما آدم‌های اصیل و نجیب رو انتخاب بکنند و تحت تعلیمات وافی و کافی از نظر هنری و ورزشی و موسیقی و خیلی چیزها قرار بدهند، به اینها آموزش این بدهند که دستجوگر به قول قدیمی ها مزخرفات دنیاوی نباشن از طلا. یک نوع کمونیسم، یک نوع کمونیسم در واقع از این دیدگاه عرض میکنم، و مدینه فاضله بسازند و اینها کسانی هستند که بایستی رهبری مملکت رو بتوشن. داستانش خیلی مفصله، بنده هم عرض کردم پیش از باری. این داستان مدینه فاضله آمد افتاد به دست حکیم فارابی که بعد در ایران ما چون به جهت پادشاهی بود و سیستم دیگری نبود، یک آدمی مثل ابن سینا یا حکیم فارابی یا عرض بفرمایید که رازی و دیگران دیگه وارد امر بحث در باب پالیتیکس یعنی بهترین شیوه حکومت نمی شدن چون راهی نداشت. اون چهار رشته دیگرش رو دنبال می کردن، مثل متافیزیکس فرض بفرمایید یا لاجیکس که همون منطق باشد و اینها، اون رشته اینا رو چیز میکردن به پالیتیکش دست بزن. فارابی چرا؟ فارابی آمده است و هر شبت که البته کسان دیگر این بودن در باب سیاست و چگونه اداره کردن مملکت و عرض کنن که راه سعادت چی هست و اینا گفتن، اما نه به اون وجهی که نه به اون وجه یونانی است چون آزادی نبوده برای این کار. حکیم فارابی فزون بر اون که آمده است، اول عرض کنن که ما حکیمی جامع الاطراف تر از فارابی شاید نداشته باشیم. عرض کنم که تعریفات متعدد در تشریح و تبیین آثار ارسطو، جمع بین ارسطو و افلاطون، تشریح و تبیین آراء افلاطون در منطق، در جدل، در قیاس، در موسیقی، این مرد دست داشته. یکی از نوادر تاریخ انسان هست، کتابش به نام الموسیقی الکبیر هنوز مهمترین کتاب تکست بوک دنیای قدیم هست. انسان حیرت میکنه از درک حکیم فارابی از موسیقی و اصوات و الحان، اینا همه به کنار. اون چی میخوام خدمتتون عرض کنم، میگوید در مقابل مدینه فاضله ما مدینه زاله هم میتونیم داشته باشیم. یعنی که حالا اگر مدینه فاضله ای که افلاطون میگوید به انحطاط رفت، اون چگونه مدینه ایست؟ توضیحاتی دارد که در واقع یک فزوده ایست، زیرنویسی است بر سخنان حکیم یونان و میگوید که ما از این مدینه هایی که در واقع سعادت و تأمین و تضمین نمی کنن ما چهار گونه داریم. یکیش عرض کنم که میگوید مدینه جاهله، یعنی یک مش مردم جاهل یک مدینه ای دارن. مدن میگن سیاست مدن یعنی شهرنشینی، مدنیه در یک جای جمع هستن. اینها از فرط جهالت نمیدانن سعادت چیست، نمیدانن عدالت چیست
مطلقاً به ابداً با این مفاهیم اساساً آشنایی نداره. حالا عدالت چیست و سعادت چیست، اینها چیزهایی بوده است که این فیلسوفان با می پرداخت. می گوید که در یک مدینه جاهله هیچ کس نمی دانستن سعادت چه هست، که ما از انتظار داشته باشیم که فرض بفرمایید که چیزی هم در این زمینه بروز بدهد، یا عدالت چه چیزی است و چه مفهومی است و چگونه عدالت در جامعه برقرار می شود، از مردم جاهل یا مدینه جاهله ما انتظاری نداریم. بعد میرسیم به مدینه فاسقه. مدینه فاسقه اون مدینه است که فاسق هستن اینا، یعنی میدانن سعادت چیست اما کسی گوشش بده کار نیست، میدانن فضیلت چیست اما کسی در واقع گسترش فضیلت دستی ندارد یا اصلا فراموش کرد. بعد مدینه متبدله که اون ما هستیم. مدینه متبدله یعنی یک جماعتی شهرنشین که یک روزگاری سعادت رو میشناختن، فضیلت رو میشناختن، بزرگواری و دلاوری رو میشناختن، آزادی رو میشناختن، اما تغییر و تبدیل پیدا کردن به وجهی که دیگر چیزی رو نمیشناختن. یعنی ما اگر به اخلاق و رفتار ایرانیان، فرهنگ عمومی کلن، حالا به هر صورت چیزی نباشد، یک نقد کلیگویی نباشد، اما به طور عمومی اگر ما در مقام قیاس با جهان مقام ایران رو در روزگار قدیم نگاه کنیم، چه آدم های ازش بروز میکرد، و امروز نگاه کنیم به جامعه ایرانی، ما یک مدینه عرض کنم متبدله زاله میبینیم. در واقع چنان که گویی این کشور دیگر اون کشور نیست. و بعد میگوید که مدینه زاله هم هست. مدینه زاله آن است که هم رهبرانش دروغگو هستن، هم آدماش دروغگو هستن، عاشق دروغ، دنبال اون دروغگو، و کسی که کارش رو فقط با ترفند و نیرنگ و دروغ و حیله به کار میبره، پیغمبرش دروغگو، رهبرش دروغگو، مردم دروغگو، دنبال دروغگو، دروغگو در دروغگو، یه مدینه زاله. فارابی میگوید مراجعه فرمایید وضعیت ما امروز مدینه زالت ایران امروز. باور بفرمایید وقتی آدم به ایران فکر میکنه یک حس بیداری، مثل این که نمیدونم چی، مثل این که یه حسید که گویا یک جانور عجیب غریب با چنگال‌های تیز سمین و سمی و برنده میخواد بدن انسان رو، معده انسان رو گرفته داره فشار میده. این دیگه ایران ما نیست. کجاست اون رنگ ایرانی، ایران شهری ایرانی، اون فضیلت و بزرگواری ایرانی در تمام این ادوار، حتی زمانی که مغول‌ها بودن، صفویان که بسیار درخشان بودن، بی‌نظیر بودن از لحاظ مدنیت و هنر، همه می آمدن حیران می شدن. حتی همین روزگار قاجار، همین روزگار قاجارهای عقب مونده که بیشتر از نمی دونم 100 سال است به سر اینا می کوبن، آدم های بی‌عرضه هم بودن، اما نه چنان بودند که می گویند. به این وجهی که این مدینه زاله حاکم شده است بر مملکت ما، هرگز چنین نبوده واقعا. چنان است که گویی زیبایی از میان رفته، راستی و درستی گویا هرگز وجود نداشته. باب نشاط که گوهر زندگی است، نشاط و شادی، در واقع در تعریف دموکراسی، در تعاریفی که از نوع حکومت‌ها به میان انداختن، میگوید دموکراسی نوع حکومتی است که جستجوگر نشاط و شادی است برای جامعه. مگه میسر است این جامعه بدون نشاط و شادی؟ شنیدید که بهرام گور وقتی که آمد دستور داده است 12,000 موزیسین از هندوستان بیاورن
در شهرهای بزرگ ایران زمین بر سر چهارراه موسیقی بنوازند که به مردم خوش بگذرد. خوشی؟ آقا انسان بدون خوشی که نمیتواند زندگی بکند که. بدون گسترش زیبایی که نمیشود مدنیت داشت. بدون گسترش کتابخانه ها، بدون گسترش تئاترها، نمایش ها، برکشیدن هنرمندان در صحنه ها، موسیقی دانان، نقاشان، آرتیست های شعب مختلف، رقصندگان، این چیزاست که به زندگی انسان زیبایی می آورد. از توبره سمی تاریخ که در اون توبره پره عقرب های عرض می کنم که جرار و مارهای اونچنانی بوده است، تعلیمات بیرون آمده است امروز بر ایران زمین حاکم کردن یک مش آدم هایی که در واقع من نمی دانم ذهنیت اینها چگونه واقعا کار میکنه. از نشاط و شادی که مطلقا و ابدا نمیشود سخن گفت. حتی این بنیانگذاران اسلام عزیز هر جا صدای مثلا دفی چیزی روی ترش میکردن و روشونو برمیگردن. درست مثلی که انسان به این طبیعت بدهکاره، مثلی که ما به خلقت بدهکار هستیم، گناه بزرگ مرتکب شدیم آمدیم به این دنیا. آقا هیچ کدوم از ما متقاضی نبودیم. این حیات کوتاه انسان کوتاه‌تر از آن است که به این سخنان لاتائل و در اندوه و غم و حسرت این همه بیماری های عجیب که بنده میشنوم هست در ایران گسترش پیدا کرده است در دوره این عرض میکنم که اهریمنان، مثل ام اس، مثل انواع دیپریشن ها، بیماری های روانی، اینها بر اثر نبود شادی و نشاط و حس آزادی و امنیت در این مملکت ما بوده. این هزار بار از اون مدینه زاله ای که مد نظر مرحوم فارابی بوده زاله تر واقعا. همه کارش با دروغ، همه حرکتش با ترفند، همه سخنش نادرست. اینها دشمن این ملت و دشمن این سرزمین و تاریخ این سرزمین و فرهنگ این سرزمین است. اون که ایرانیست رو میخوان محو بکنن. هفته پیش در باب این که اون خبری که خوندم خدمتتون که در نمیدونم شاهراه نمیدونم شهید طباطبایی مقابل بیمارستان شهید امیرالمومنین، اون آقا نمیدونم کی بود قلعه نویی شهید شد، از تهران و قم نام تحمیل کردن به سیستان و بلوچستان، چون که گویی هیچ کس در اونجا نبوده مورد احترام مردم، که نام شاهراهی به نام کسی باشد که مردم به او علاقمند هستند. این در واقع روی قصد و عمد انجام میشه. میخواهد بگوید ای سیستانی که اونجا نشستی، درسته تو اونجا زندگی میکنی، اما من از قم و تهران تعیین میکنم که بر شاهراهی که در استان تو هست ما چه نامی بگذاریم. خدمتتون عرض کنم که چون نام سیستان آمد و بلوچستان کل اون منطقه که نیمروز گفته میشد و نام دیگری داشت در روزگار قدیم و بعد در واقع یکی از قدیمترین مدنیت های منطقه در همین سیستان در واقع کنارهای رود هیرمند به وجود آمده است. تمام این اشیایی کشف میشد از اینا و سیستان انبار گندم ایران گفته میشد از فرط آبادانی. و از کجا ما میدانیم؟ از میزان مالیاتی که دزدان بغداد و دزدان مدینه، میدونید که این عرض میکنم که دوستان سه گروه دزد بودن اینا، یعنی سه پای سخت مختلف داشتن. این مدنیت زالومانند اسلامی که کارش فقط باجگیری بوده، عرض کنم که اولین محل دزدخانه مدینه بوده که انبار مسروقه رو می بردن اونجا، بعد عرض کنم که افتاد به دمشق و اموال مسروقه می رفت به دمشق و بعدم بغداد. اینها صورت مالیات ها هست،
مورخین نوشتن، جغرافیدانان نوشتن، عرض کنم که فیلسوفان نوشتن که چه میزان میگرفتن. وقتی ما نگاه میکنیم به میزان در واقع باجی که به پول نقره از سیستان میگرفتن، میدانیم که چه جای ثروتمندی بوده و چه تولیداتی داشته است که این میزان درهم نقره میگرفتن، بار میکردن برای بغداد، حالا محصولات کشاورزی ناشم بمانه. و از روزگاری که شمشیرهای ایرانیان برای بیرون کردن این دزدان اهریمنی از غلاف بیرون آمد، ما دلیرتر از یعقوب لیث صفاری نداشتیم. علت اطلاق عرض میکنم به جهت این که دیگران، مثلا ابو مسلم به اون بزرگی که او راست در واقع و افتخاری که ما به او داریم و در واقع به بچی که وقتی که او رو کشتن بسیاری گفتن که ابو مسلم غیب شده است، یعنی اینقدر اعتقاد به او بود، این میزان امید به او بسته شده بود، اما میخواست با سیاست و تردستی های سیاسی به گونه ای اینها رو چاره بکنه. بابک البته بسیار بسیار دلاور بود، بابک هم، اما یعقوب چیز دیگری بوده است. یعقوب تنها کسی است که لشکر کشید برای براندازی بغداد. هیچ کدام از این، عرض میکنم که کوشندگان آزادی و حیثیت ایران، مثل یعقوب لیث صفاری قاطع نبودند. این مرد بزرگ لشکر کشید برای تسخیر بغداد و اون همون کسی است که وقتی به زبان عربی برای شعر خواندن گفت زبانی که من اندر نیابم چرا باید گفت. یه شعرها رو تشویق کرد به فارسی گویی. باری یعقوب توفیق نیافت به جهت اینکه بین ما آدمهایی بودند که گمان میکنند هنوز که اینها یک چیز دیگری هستند. کسی که خودش رو بس به فلان خانواده دارای تقدس میشود. خلیفه آمد سرش رو بریان کرد، گفت این کافر علیه اسلام و نمیدونم چیز پیغمبر اینا. اقدام میکند در دست بعض سربازان یعقوب از قبضه شمشیر سوس شد متاسفانه و در اون جنگ مشهور این دلاور بزرگ شکست خورد و اون داستانش هم خیلی مشهور هست، اون نان و پیاز و شمشیر و اینها. شما فکر میکنید که مثلا جماعت آخوند کوچکترین ارزشی برای این چیزها قائل هستن؟ مطلقا و ابدا. سیاست کلی که از بطن اسلام بیرون آمده است از ابتدا این است که باور کنیم به این داستان که جهان در ضلالت مطلق بوده تا حضرت اسلام پیدا شده است و اون چی پیش از اسلام بوده است همه کفر و گمراهی بوده است و بایستی پاک بشه. من گمان نمی کنم شما این ملا پیدا بکنید که اسم پسرش بذاره مثلا کیو مرس، معالا همچه چیزی چون اعتقادی نداره. یا در منزل ملایی وارد بشوید، اینا هم از ما هستن ها، تا زمانی که وارد فیضیه نشده ایرانیه، تو کوچه بازی میکنه، زبان فارسی حرف میزنه، آب رودخونه کرج میخوره. به محضی که رفت اون اونجا و اون تعلیمات کذا و کذا رو دید و عمامه رو بست اومد، میشه دشمن این مملکت و دشمن فرهنگ این کشور. به همین جهت هم از که تعداد آخوندهایی که رنگ ایرانی داشته کارشون و سیاستشون اندک بودن در این دوران مشروطه که همه تقریبا دیگه یه عمامه به سر داشتن، گرچه همه آخوند هم نبودن، اما تعدادشون بسیار اندک بوده. سیاست کلی براندازی اون چه پیش از عرب و اسلام چیز بوده، پیش از اسلام بوده. این یک مطلبی است که ادامه دارد. آقا این خنگبوت و سرخبوت در بلخ و بامیان افغانستان، اینا شاهکارهای دست انسان بودند. اینها از گنجینه‌های هنر و هنر و تاریخ بشر بودند. اینها خیلی کسان از کنار اینجا سپاه اسلام کشیده بودن، رفته بودن به جنگ کفار، اما تحسین کرده بودن.
آدمای مثل محمود غزنوی و اینها که مشهورتر از آن هستن که من بخوام در بابشون صحبت کنم، در باب اینکه چه میزان آدم میکشتن و غارت میکردن به نام اسلام، سلاطین قاضی دیده بودن همه اینها رو. اما در قرن 21 طالبان پیدا شده دینامیت گذاشته اینا رو، به جهتی که اینا میگوید کفر است و زلالت است و عرض میشود که بت است اینها. شما هیچ دینی رو پیدا نمی کنید که فرزند این چنین بزاید که چنین کارها بکنن. حالا این مدینه زالهی که رهبرش عرض می شود که آقای سلطان علی است، با ترفند و نیرنگ، ببینید در همین کار موضوع اتم ببینید چه ترفند ها بوده و چه چیزها نصیب اینها شده است. خیلی خوب، آمدند و بخش عظیمی در طی این دوره های نمی دونم 20 ساله 24 ساله از بودجه مملکت سرقت کردند. یعنی شما وقتی که پول یک نفر رو بدون اجازه او بر می داری خرج می کنی، خب دزدی است، فرقی نمی کنه. این بودجه مردم بوده که بدون اجازه مردم از جیب اونا زده شده است. این بودجه هایی که باید صرف گسترش مملکت، صرف ساختن مدارس، صرف ساختن می دونم بیمارستان ها. در بیمارستان های ایران من شنیدم بیمارستان خاتم الانبیا یک شخص محترمی رو بردن اونجا، خونریزی بینی داشته، از این پنبه هاست که میذارن، گفته است برو صندوق پول پرداخت کن، فیششو بگیر ببر نمیدونم کجا، پنبه بخر بیار تا ما بذاریم در بینی پدرت. این وضعیت بیمارستان های ایران. این بودجه ها در زیر این کوه ها رفته و موضوع اتم مطرح شده. خیلی خوب، فایده اولش چه بوده برای اینا؟ فایده اولش این بوده است که به واسطه شر انگیزی که در ذات این رژیم مرکوز هست و به واسطه خطراتی که در موضوع اتم و بمب اتمی و این چیزا هست، نام اینها الان چند سال کش شده صدرنشین تیتر روزنامه ها و اینهاست. هر دیوانه بی عرضه هم که از ایران میاد، چون مربوط هست به نوعی ایران و نامش فعلا با این داستان اتم، هر مهملی هم بگوید خط اول روزنامه هاست، همه توجهات رو جلب کردن، صاحب تیتر شدن، صاحب اهمیت جهانی شدن با این بازی. و این یک نوع تهاجمی است در واقع برای بقای رژیم. و در سایه این داستان اتم و موضوع اتم و بحث بر سر اتم و نشست های مرتب و مکرر که یک آدمی مثل اون جلیلی که حماقت و سفاهت، یه آدم مسخ شده نیمه دیوانه ای، مرتب ما عکس این رو در تمام نشریات مهم جهان میبینیم، اینا برای اینها کسب حیثیت کرده و یک سپری که در پشت اون همه جنایات ضد بشری که میسر است انجام بدهند بدون اینکه دنیا صحبتی بکنه در بابش. این فایده دوم. فایده سومش این که هنوز صاحب اتم نشده، صاحب پرستیج یک مملکت اتمی کردن خودشون رو. و موضوع حقوق بشر و سایر قضایا به طور کل عرض میکنم که از میان رفته و این ترفند و دروغ همچنان ادامه دارد. ملاحظه میکنید سپهر گرامی، یک بریک یک دقیقه لطف کنید بگیرید، بعد خطا رو باز میکنیم با چند هموطن صحبت میکنیم تا چند دقیقه، تا بگی دو دقیقه دیگر. درود بر شما هموطنان گرامی، ما قریبا 5 دقیقه وقت داریم چون بعدش آگهی هست و مطالب مربوط به تلویزیون. اگر تلفن اعلام کنید هموطنان، اگر که دوستان تشریف بیارن که دو نفر روی خط میتوانیم یکی دو نفر میتوانیم جواب بدهیم، بله به همین تلفنی که در اونجا هست. بله عرض میکردم که اینها دشمن اونچه ایرانی است و رنگ ایرانی دارد و بسیار باعث شگفتی است که این تهمانده های تخت جمشید در این دوره های اسلامی باقی مانده. واقعا شگفت انگیز است که بازم اینا مانده.
من شنیدم که مساجدی که در واقع طراح اینها مهندسین مسیحی بودن اینها رو خراب کردن. یعنی حالا بفرمایید. سلام جناب استاد مشیری، با آرزوی سلامتی برای شما. ممنونم از شما دوست عزیز. همیشه ذهن منو مشغول کرد و شاید شما جوابی براش داشته باشید، و اونم اینه که تا اونجایی که من میدونم قرآن سالها بعد از مرگ یا فوت پیغمبر گردآوری شد و تنظیم شد، ولی در جاهای مختلف قرآن میاد که در این کتاب، در کتاب، فی کتاب، و در زمان حضرت محمد کتابی نبوده که بخواد به عنوان وحی اشاره بشه به اون. بخواستم در این مورد اگر توضیحی دارید بفرمایید ممنون میشم. بله، خیلی خیلی ممنونم دوست گرامی. خیلی نکته جالبی فرمودید، درست میفرمایید، کتابی نبود در میان. همونطور که معروف و مشهور هست، این کتاب بعد جمع‌آوری شد، هر شبت که هر کسی هم قرآن خودش رو داشت، اینا مختلف بودن، حتی روزگار عثمان که این کتاب رو جمع‌آوری کردن و چند روایتش مشهور بود، روایت عبدالله بن مسعود، روایت ابو موسی اشعری و یک تن دیگه که اسمش من فراموش کردم. اینا به جاهایی که می‌رفتن قرآن خودشون رو داشتن، روایت خودشون رو داشتن. بعد عثمان جمع‌آوری کرده همین کتابی که امروز هست و قرار کرد بقیش هم سوزانیده. این است که نکته درستی فرمودید که کتابی نبوده، درست است، اینا اوراق پراکنده بوده که بعد جمع شده. درود بر شما، بفرمایید. الو، سلام آقای مشیری. سلام بر شما قربان. حالا شما چطور خوب هستی؟ ممنونم عزیزم. من چند روز پیش برای شما ایمیلی فرستادم راجع به اون دوتا قاضی که در دادگاه تو ایران هستن و اون فجعه رو به بار میارن. خواهم کنم اگه لطف کنیم ایمیل رو چکی بکنید و راجعش صحبتی بکنید که مردم ایران متوجه بشن با چه کسایی موجود تعرفیف کنید، ممنون میشه ازتون. قربونتون برم، هنوز فرصت نکردم، خیلی خیلی گرفتارم در این که دو ماه گذشته فرصت خواندن ایمیل ها نبوده. حتما نگاه میکنم ببینم اون دو قاضی کی هستن. اسمشون به یاد داری بفرمه کیا هستن اینا؟ یکیشون قاضی حیدریه و دیگری آقای موسویان از دادگاه به صاحب تو خیابون خیام، شعبه 16 خیابون خیام هستن. اینا از قضاتی هستن که وقتی رأی میدن شما حتی نمیتونین رأی اینها رو به صاحب برین اپیل کنین و اعتراضی بکنین، و چنان رأی های واقعا افتضاحی صادر میکنن. ببینید چه کارهایی که تو ایمیل توضیح دادم براتون همه اینها رو. باشه عزیزم، نگاه میکنم. مرسی، قربون شما برم. مرسی عزیزم، ممنونم از شما. هموطنان گرامی، وقت ما متاسفانه تمام شد. سعی میکنم یکی از این روزهای هفته رو، شاید یکی از این دوشنبه آینده اگه من توانستم خدمتتون باشم که فکر میکنم خواهم بود، اساساً خط رو باز بکنیم، چون مدت هاست که ارتباطی با هموطنان نبوده است. این است که خط رو باز میکنیم، با شما هموطنان صحبت میکنیم. از توجهی که فرمودید بسیار بسیار سپاسگزارم. از سپهر گرامی هم ممنون هستم و همه شماها که در اطراف گیتی، البته شماها میدونید که غلط هست اما اشکالی نداره، بسیار به کار رفته، میگوید کوشش ماها پی حقوق شماهاست، به که به ماها کمک کنید شماها. میرزاده عشقی، تا برنامه دیگر، درود بر شما. جاوید ایران زمین، زنده باد آزادی.